on the democratic will of the British people. بینندگان عزیز و ارجمند، درود و سلام بر شما. ترازا در پارلمان بریتانیا و بالاخره آغاز روند خروج این کشور بریتانیا از اتحادیه اروپا به طور رسمی، نامه‌ای که امروز رسما دقایقی پیش تسلیم دونالد تاسک رئیس شورای اتحادیه اروپا شد و خانم می در همین خصوص صحبت می کنند و می گویند که نامه مذکور تسلیم دونالد تاسک شد در راستای منافع مردم بریتانیا. بریتانیا اتحادیه اروپا را ترک می کند تا تصمیم خود را می گیریم و قوانین خود را اجرا می کنیم و از فرصتی که به وجود آمده استفاده می کنیم تا جامعه‌ای بهتر ایجاد کنیم، تا نوه‌های ما به ما افتخار کنند در آینده. و دولت من تمام سعی خود را خواهد کرد تا منافع مردم بریتانیا را تأمین کند. انتخابی که ما می‌کنیم کاراکتر و روش و منش کشور ما را تعیین می‌کند. می توانیم به آینده فکر کنیم و به آینده‌ای بهتر برای بریتانیا. من معتقدم که آینده بهتر و روزهای بهتر در انتظار ماست و من این باور دارم و مطمئن هستم تا از این لحظه امروز برای آینده‌ای بهتر استفاده کنم. ترک اتحادیه اروپا فرصتی ایدئال برای کشور ماست، برای بهتر شدن کشور ما و اینکه می‌خواهیم چگونه کشوری باشیم. پاسخ من بسیار روشن است و این است که بریتانیا متحدتر و بهتر و موفقتر از گذشته خواهد بود، کشوری با شکوفایی اقتصادی، کشوری که در معادلات بین المللی تأثیر خواهد گذاشت و کشوری و همسایه‌ای بهتر خواهیم بود برای همسایگان اروپایی ما. سخنگوی پارلمان بریتانیا یکی از نمایندگان هشدار می‌دهد و سخنان ترازا را قطع می کند طی لحظاتی و می گوید که فرصت این را داشتید و دارید تا سوالهای خود را مطرح کنید و اکنون به خانم نخست وزیر اجازه بدهید تا سخنان خود را ادامه دهد. می‌خواهم تا در سطح جهانی بریتانیا نقشی بهتر داشته باشد، همچنین نقشی فعالتر در ناتو و روابطی بهتر بسازد با شرکایش و در مذاکراتی که با اتحادیه اروپا خواهد داشت بر اساس همکاری و منافع دو جانبه و دو طرفه مذاکره کند و همکاری و شریکی با اتحادیه اروپا باشد که منافع بریتانیا را تأمین کند. شاید اکنون بیشتر از هر زمان دیگر به لحظه نمایندگان Perhaps now more than ever, the world needs the liberal democratic values of Europe
اشاره می‌کند که شاید دنیا اکنون بیشتر از همیشه به ارزش‌های لیبرال دموکرات باور دارد و به خاطر همین هم ما اتحادیه اروپا را ترک می‌کنیم، اما در کنار به همکاری‌های خود با اتحادیه ادامه خواهیم داد. از اتحادیه اروپا خارج می‌شویم، اما نه از اروپا. خنده گروهی از نمایندگان پارلمان بریتانیا به کلیدواژه لیبرال دموکرات، ارزش‌های لیبرال دموکرات بود که خانم می بر زبان راندند و گروهی از نمایندگان با سخنان خانم می چندان موافق نبودند. And I have been clear that we should seek to agree the terms of this future partnership alongside نخست وزیر بریتانیا اشاره می‌کنند که باید شرایط خروج از بریتانیا را خروج بریتانیا از اتحادیه اروپا را به نوعی به نفع بریتانیا برگردانیم و تأمین کنیم و تلویحاً میگویند که باید شرایط خود را تحمیل کنیم به اتحادیه و اشاره میکنند که جزئیات خروج بریتانیا از اتحادیه اروپا به زودی منتشر خواهد شد تا شهروندان این کشور در جریان دقیق شرایط خروج بریتانیا از اتحادیه اروپا قرار گیرند. Leaving the European Union will mean that our laws will be made in Westminster, Edinburgh. خروج بریتانیا از اتحادیه اروپا، خانم می میگوید، بدین معنا خواهد بود که قوانین بریتانیا در این کشور جاری خواهد شد و مستقل تر از اتحادیه اروپا خواهد بود و دیگر تحت قوانین مربوط به اتحادیه اروپا نخواهد بود. تصمیمات خود را خواهد گرفت و خانم می بارها و بارها در سخنرانی امروز خود در پارلمان بریتانیا تاکید می کند که بریتانیا مستقل‌تر و موفق‌تر خواهد بود با خروج از اتحادیه اروپا. But, Mr. Speaker, no decisions currently taken by the devolved administrations will be removed from them. And it is the expectation of the government that the devolved administrations in Scotland, Wales and Northern Ireland will see a significant increase in their decision. به اسکاتلند و ولز و ایرلند اشاره می‌کنند که برخلاف بریتانیایی‌ها اکثر آنها موافق ماندن بریتانیا در اتحادیه اروپا بودند، مناطقی که تحت حاکمیت لندن قرار دارند اما دولت‌های منطقه‌ای خوانده می‌شوند و سازوکارهای خود را دارند، دولت خود را دارند و خواهان باقی ماندن بریتانیا در اتحادیه اروپا بودند. We will ensure that workers' rights are fully protected and maintained. میگویند که با خروج بریتانیا از اتحادیه اروپا حقوق کارکنان و کارگران را تضمین خواهیم کرد و خروج از اتحادیه ضرری را متوجه کارکنان و کارگران نخواهد کرد. و شرایط روابط تجاری آزاد برای شرکت‌های بریتانیایی را همچنین تأمین خواهیم کرد. اشاره می‌کنند که به پیام اتحادیه اروپا، رهبران اتحادیه اروپا که گفتند که بریتانیا نمیتواند آن شرایطی را که میخواهد تحمیل کند، انتخاب کند و شرایط دیگری را که به نفع بریتانیا نیست، به نفع خود نیست، رد کند. اما ترازا می، نخست وزیر بریتانیا، میگوید که دولتش تمام سعی و تلاش خود را به کار خواهد بست تا منافع بریتانیا در بهترین صورت تأمین شود. We hope to continue to collaborate with our European partners. اظهار امیدواری می‌کنند نسبت به ادامه همکاری بریتانیا در زمینه‌های اقتصادی، فرهنگی و علمی و در زمینه‌های دیگر در
in important areas such as crime, terrorism and بله، زمینه‌های مختلف با اتحادیه اروپا، با کشورهای عضو اتحادیه اروپا. Reaching an agreement about our future partnership by the time the 2-year Article 50 process has concluded, then moving into a phased process of implementation in which Britain, the EU institutions and member states. برای آن دسته از بینندگانی که از همکنون پای گیرنده‌های خود نشستند، عرض می‌کنم که نخست وزیر بریتانیا ترازا در خصوص خروج بریتانیا از اتحادیه اروپا صحبت می‌کند. نامه‌ای را که امضا کرده بود و نامه به جریان انداخته شدن ماده 50 معاهده لیسبون و با آن آغاز رسمی روند خروج بریتانیا از اتحادیه اروپا. این نامه و سند دقایقی پیش تسلیم دونالد توسک رئیس شورای اتحادیه اروپا شد. That we should use this process to deliver our objectives in a fair and orderly manner. It is in the interests of both the United Kingdom and the European Union that there should be as little disruption as possible. اشاره می‌کنند که در راستای منافع هر دو طرف بریتانیا و اتحادیه اروپا خواهد بود تا این روند خروج با هماهنگی و به آسانی صورت گیرد. The growth of global trade is slowing, and there are signs that protectionist instincts are on the rise in many parts of the world. Europe has a responsibility to stand up for free trade in the interests of all our citizens. می بارها و بارها به بحث و موضوع اقتصادی اشاره می‌کنند و تاکید می‌کنند که با خروج بریتانیا از اتحادیه اروپا منافع بریتانیا بهتر و بیشتر از گذشته تامین خواهد شد و حتی اقتصاد اتحادیه بریتانیا بهتر از گذشته خواهد بود. البته موضوعی که خیلی از شهروندان بریتانیا چندان هم با آن موافق نیستند. همچنین خانم می اشاره می‌کنند که ما شرکایی قابل اعتماد برای اتحادیه اروپا و کشورهای عضو اتحادیه باقی خواهیم ماند و همچنین در زمینه‌های امنیتی با کشورهای عضو اتحادیه اروپا همکاری خواهیم کرد و همکاری‌های خود در زمینه امنیت را برای تأمین امنیت شهروندان به کار خواهیم بست. تلاش خواهیم کرد تا امنیت شهروندان در مقابل تهدیدات تروریستی تأمین شود. Mr. Speaker, I know that this is a day of celebration for some and disappointment for others. میگوید که میدانم که امروز روز جشن برای برخی ها و روز غمگینی برای گروهی دیگر است، برای بسیاری از افراد دیگر است. اما وقتی که در ماه‌های آینده در میز مذاکره خواهم نشست، تلاش خواهم کرد تا و دولت من تلاش خواهد کرد تا منافع همه بریتانیایی ها تأمین شود، آنهایی که موافق ماندن بریتانیا در اتحادیه بودند و آنهایی که مخالف بودند. اشاره به یک بارچگی بریتانیا می‌کنند و می‌گویند که آغاز روند خروج نباید باعث جدا شدن بریتانیایی‌ها و مناطق بریتانیا از همدیگر شود و باید بریتانیا همچنان اتحاد و یک بارچگی خود را حفظ کند. میگوید که ما باید به آرایی که به صندوق ریخته شد در همه پرسی رجوع نکنیم، بلکه باید به آینده نگاه کنیم و در کنار هم به فرصتی که در پیش رو داریم بنگریم. امروز وقت آن است تا به همدیگر نزدیک شویم
و در تلاش ملی برای آینده‌ای محکم و قوی برای بریتانیا با همدیگر کار کنیم. بیاییم در کنار هم باشیم و بیایید با هم برای بریتانیا و آینده‌ای بهتر و با مثبت اندیشی فکر کنیم به بریتانیا و آینده آن تا بریتانیایی بهتر، قوی‌تر و با اقتصادی شکوفا بسازیم تا نوه‌ها و نسل بعدی به ما افتخار کنیم. جرمی کوربین، رهبر حزب کارگر، حزب مخالف دولت بریتانیا. بریتانیایی ها تصمیم به خروج از اتحادیه اروپا گرفتند و حزب کارگر به آن احترام می‌گذارد. نخست وزیر میگوید که میخواهد کشور را یکپارچه تر سازد و انسجام آن را حفظ کند، اما این باید در حد شعار نباشد. سوال این است که میگوید محافظه‌کارانی هستند که کشور را میخواهند به لحاظ اقتصادی ضعیفتر کنند و حقوق و دستمزدها را پایین بیاورند. حزب کارگر می‌خواهد تا برای آینده‌ای بهتر در زمینه‌های علمی و تکنولوژی پیشرفته سرمایه گذاری کند. انتقاد می‌کنند از برنامه‌های دولت محافظه‌کار نخست وزیر ترازا می و انتقاد می‌کنند از احتمال افزایش مالیات و کاهش خدمات بخش عمومی و دولتی. But the reality is, no deal is a bad deal. اشاره می‌کنند به گفته نخست وزیر که میگوید عدم توافقنامه بهتر از توافق بد است، اما آقای کوربین میگویند که برعکس این اتفاق و جریان دارد. Has the Treasury updated those figures, or do they still stand? If updated, can they be published? If not, what deal could be worse than those consequences of no deal? به چالش میکشند نخست وزیر بریتانیا خانم می را در خصوص برنامه‌های دولت محافظه‌کار وی در زمینه اشتغال زایی و اقتصاد. و تاکید می‌کنند که دولت فعلی بریتانیا در هر مرحله از مذاکره با اتحادیه اروپا پاسخگو و مسئول خواهد بود. اشاره می‌کنند به دستیابی به بازار واحد مشترک و بر اهمیت آن تاکید می‌کنند و به سیاست دولت اشاره می‌کنند، به سیاست اعلام شده دولت ترازا می در زمینه اقتصاد. A trade and customs agreement with the exact same benefits. جرمی کوربین، رهبر حزب کارگر که در پارلمان صحبت می‌کند و خانم می را به نوعی به چالش می‌کشد در خصوص برنامه‌های اعلام شده ترازا می و همچنین در خصوص خروج بریتانیا از اتحادیه اروپا. Those EU nationals who live, work and make such a massive and welcome contribution to this country. And for those British nationals who live,
or in all parts of the به European Union. اتباع کشورهای عضو اتحادیه اروپا اشاره می‌کنند که در ساکن بریتانیا هستند و یا بریتانیایی هایی که در کشورهای عضو اتحادیه اروپا زندگی می‌کنند و به دغدغه آنان که با خروج بریتانیا از اتحادیه اروپا دچار مشکل خواهند شد و آقای کوربین تاکید می‌کنند که باید این موضوع و منافع و دغدغه این تعداد از شهروندان کشورهای عضو اتحادیه اروپا یا بریتانیا باید در نظر گرفته شود. On BBC Radio 4 said we can't have our cake and eat it. Maybe they should get together. بینندگان عزیز و ارجمند، جرمی کوربین رهبر حزب کارگر بریتانیا است که در پارلمان این کشور صحبت می کند و ترازا می نخست وزیر بریتانیا را به چالش می کشد. امروز روزی است که سند خروج بریتانیا از اتحادیه اروپا، نامه‌ای که خانم می امضا کرده، تقریبا حدود نیم ساعت پیش تسلیم دونالد تاسک رئیس شورای اتحادیه اروپا شد تا بالاخره پس از ماه‌ها و پس از همه پرسی تابستان سال گذشته موسوم به برکسیت در بریتانیا روند خروج این کشور از اتحادیه اروپا رسما آغاز شود. ماده 50 معاهده لیسبون به خروج کشورهای عضو از اتحادیه اروپا اشاره دارد و سازوکارهای آن را تعیین کرده است. A relationship where we can work together to bring prosperity and peace to our continent. If the Prime Minister can deliver a deal that meets our tests, that will be fine. We'll back her. More than ever, Britain needs a government that will deliver for the whole country. آقای کوربین میگویند که اگر خانم نخست وزیر برای منافع بریتانیا و تأمین منافع بریتانیا و مردم کار کنند، ما از وی حمایت خواهیم کرد. Well, I'm grateful to the right honourable gentleman for, when he got to his feet, saying that the Labour Party respected the outcome of the referendum and the process that is now. تشکر می‌کنم از اینکه حزب کارگر به نتیجه همه پرسی احترام می‌گذارد و اعلام می‌کند که به رأیی که مردم بریتانیا به صندوق انداختند احترام می‌گذارد. I understand that this morning, as the cabinet met to approve our course, his shadow international trade secretary tweeted a photo of me signing the A50 letter and claiming I was signing away our country's future. So I'm afraid that's what. اشاره می‌کنند به عکسی که و تصویری که از وی چاپ شده و در آن نامه به اجرا در آمدن ماده 50 معاهده لیسبون را امضا می‌کرد. میگوید که در خصوص وضعیت اقامت اتباع کشورهای عضو اتحادیه اروپا در بریتانیا در نامه‌ای که فرستاده اشاره کرده است و میگوید که از نظر وی هر دو طرف بریتانیا و اتحادیه اروپا در زمینه تأمین منافع و بحث اقامت شهروندان بریتانیایی و کشورهای عضو اتحادیه اروپا متفق القولند و تلاش خود را خواهند کرد. Will it deliver the same benefits we currently have as members of the Single Markets and Customs Union? We've been clear that we want to get the best possible deal and free and frictionless. دوباره خانم می اشاره می‌کنند که دولتش سعی خواهد کرد تا بهترین توافقنامه را کسب کند و در زمینه‌های گمرکی و اقتصادی بهترین شرایط را با اتحادیه اروپا توافق کند، به توافق برسد. In PMQs, we expect that as powers are repatriated, the devolved administrations will see a significant increase in their decision-making. His fifth test was, will the deal defend rights and protections and prevent a race to the bottom? Well, we've been very clear that workers' rights will be protected. It's not something that's up for negotiations under this government. بینندگان عزیز و ارجمند، سخنان ترازا می نخست وزیر بریتانیا در پارلمان این کشور
در خصوص دفاع از تصمیمات دولتش و اینکه با خروج بریتانیا که دولت محافظه‌کار قبلی وعده آن را داده بود و وعده برگزاری همه پرسی موسوم به برکسیت را در این خصوص صحبت می‌کند. برکسیت و همه پرسی که سال گذشته تابستان سال گذشته برگزار شد و حدود 52% بریتانیایی‌ها به خروج از اتحادیه رأی دادند و خانم می شدیداً دفاع می‌کند و می‌گوید که خروج کشورش از اتحادیه منافع بریتانیا را در بهترین صورت و به بهترین وجه تأمین خواهد کرد و دولت وی سعی خواهد کرد تا در مذاکره با اتحادیه اروپا با بروکسل به آنچه که می‌خواهد دست پیدا کند و شرایطی را که می‌خواهد به اتحادیه اروپا بقبولاند. و